دقت کردید چقدر بچه‌ها حواسشون به رفتارهای ما هست؟ شبیه ما رفتار میکنن، حرف میزنن، تقلید میکنن و تکرار میکنن رفتارهای ما رو. ما به این میگیم یادگیری مشاهده‌ای. چند مدل یادگیری داریم که در سطوح مختلف اتفاق میفته. از سطوح پایین یادگیری مشاهده‌ایه. من تو این ویدیو میخوام در مورد مدل‌های مختلف یادگیری و سطوح پیشرفته ترش صحبت کنم و با هم دیگه ببینیم راهکار برای اینکه بچه‌های ما در سطوح پیشرفته تر بتونن باهوشتر، خلاقتر و مستقلتر فکر بکنن و یاد بگیرن چی هست. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم در مورد مدل ها و سبک های مختلف یادگیری در بچه ها صحبت بکنیم. عرض کردم خدمتتون که یکی از انواع یادگیری مشاهده‌ای هست که یکی از سطحی ترین و ابتدایی ترین انواع یادگیری هست و به محض اینکه بچه ها به دنیا میان از محیط سیگنال میگیرن و شروع میکنن به یادگیری مشاهده‌ای در محیط. من میخوام از 4 مدل اصلی یادگیری تو این ویدیو صحبت بکنم که 4میش نیاز به خلاقیت و تفکر و یه ذهن پیچیده تری داره. به ترتیب هر کدومشون رو توضیح کوتاه میدم، مثال میزنم و حتما برای هر کدومشون راهکار میدم. اولین مدل یادگیری مشاهده‌ای هست. یعنی بچه ما تو خونه ما بدون نیاز به مستقیما آموزش دادن داره یاد میگیره. مثلا بچه بدون اینکه ما بهش آموزش بدیم حرف‌ها رو میشنوه، کلمات رو میشنوه، پس شروع میکنه آروم آروم به استفاده کردن از آواها، کلمات و جمله‌ها و کم کم حرف میزنه. در بیشتر مواقع ما آموزش مستقیم نداریم برای حرف زدن و خودش آروم آروم این مهارت رو یاد میگیره. یا اینکه متوجه میشه که وقتی ما میخوایم از خیابون رد بشیم حتما به چپ و راستمون نگاه میکنیم و بعد با آرامش از خیابون رد میشیم. پس یه سری از سیگنال ها رو توی محیط از ما میگیره و متوجه یه سری از رفتارها و حرف ها میشه بدون اینکه ما مستقیما بهشون بگیم که اینا خوبن یا بدن. چون ما داریم اونا رو انجام میدیم و تکرار میکنیم، اون هم شبیه ما رفتار میکنه. پس در اینجا آموزش مستقیم معمولا وجود نداره. مدل دوم یادگیری رو بهش میگیم یادگیری افزایشی. یعنی اینکه ما یه چیزی رو یاد میگیریم و به خاطر تشویق و تأییدی که از پدر مادر یا محیط میگیریم اون سطح از یادگیری رو افزایش میدیم. مثلا متوجه میشیم که وقتی از کلمه لطفاً استفاده میکنیم بقیه لبخند میزنن و حس خوبی رو به ما منتقل میکنن. پس تشویق میشیم که قشنگتر صحبت بکنیم، به کلمات و جمله هامون بیشتر دقت میکنیم. یا یاد میگیریم که وقتی مسواک میزنیم تشویق و تأیید مامان و بابا رو داریم، پس اون رفتار رو تکرار میکنیم. یا مثلا کلاس اول جمع 2+2 رو یاد میگیریم و کلاس سوم ضرب 20×20 رو یاد میگیریم. پس یه سطوحی از یادگیری رو مستقیما آموزش میبینیم، بابتشون تشویق میشیم، تأیید میگیریم و این باعث میشه که هی اون سطح رو هم نگه داریم هم افزایش بدیم. مدل سوم یادگیری مدل آزمون و خطا هستش. یعنی کسی آموزش مستقیمی به ما نمیده و از بچگی خودمون یاد میگیریم برای انجام یه سری از مهارت‌ها، یه سری از اسکیل‌ها باید آزمون و خطا بکنیم. از پایه‌ای ترین مهارت‌ها هم شروع میشه. مثلا زمانی که می‌خوایم راه بریم، هی میافتیم و بلند میشیم، میافتیم و بلند میشیم تا بالاخره یاد بگیریم نحوه درست ایستادن و راه رفتن رو. یا اینکه قاشق رو برداشتن و غذا خوردن انقدر میریزه تا یاد بگیریم که قاشق رو چجوری باید بالا بیاریم، کدوم عضلات باید خم بشه و چجوری باید زاویه دستمون رو نگه داریم. یا بزرگتر میشیم توی مهد کودک ارتباط رو یاد میگیریم، بچه‌ای رو هول میدیم، بچه‌ای رو میزنیم، وسیله‌ای رو شیر میکنیم، وسیله‌ای رو نمیدیم تا کم کم ارتباط رو با آزمون و خطا یاد بگیریم. پس آموزش مستقیم نداره، خودمون دست به آزمون و خطا میزنیم. مدل 4 یادگیری مدل بینشی هستش. معمولا خیلی ناگهانی و اتفاقی پیش میاد، یعنی کمتر آزمون و خطا انجام میشه در این مورد. انگار قسمت پیشرفته مغز درگیر هستش. انگار بچه ها عناصر مختلف محیطی رو کنار هم میچینن و یکهو به یک حل مسئله میرسن. مثال میزنم، مثلا بچه‌ای که ما بسته شکلات رو ازش دور کردیم و روی یه مثلا کمدی گذاشتیم، بهش فکر میکنه که باید چطوری اون رو بردارم و یهو میبینیم که صندلی گذاشته زیر پاش، دستش رو بلند کرده و اون بسته شکلات رو برداشته بدون اینکه قبلش تلاشی بکنه برای اون.
خیلی یکهویی به این فکر میرسه، به این راه حل. البته عرض کردم حتما پشتش فکر هستش. یا مثالهای خودتون رو میگم که توی حالا تایم مشاوره به من گفتید. مثلا بچه‌ای که تا 5-6 سالگی نمیتونسته توالت کردن رو، دستشویی رفتن رو انجام بده و یهو یک روز صبح خودش به یه حل مسئله میرسه. البته داخل پرانتز بگم من دارم از بچه‌های صحبت میکنم با هوش نرمال، یعنی مهارت‌ها، اسکیل‌های دیگر رو دارن انجام میدن، بهره هوشی نسبتاً خوبی دارن، فقط تو این موضوع یا یه موضوع دیگه‌ای، فقط صرفاً توی یه موضوع اگر مشکلی هست اجازه باید بدیم که خودشون به اون حل مسئله به اصطلاح برسن. در مورد لباس پوشیدن، لباس درآوردن، گره زدن مثلا بند کفش، بچه‌هایی که اصلاً همکاری نمی‌کنن و شما می‌بینید که بچه‌های همسن و سال اونا کاملاً این مهارت رو بلدن و یه روز میگین که از اون روز شروع کرده و خودش یه راهی رو پیدا کرده و داره این کار رو انجام میده. من در ادامه ویدیو میگم که هر کدوم از این یادگیری‌ها رو برای اینکه بهتر صورت بگیره براشون چیکار بکنیم، خصوصا برای مورد 4 که نیاز داریم مهارت‌هایی رو پرورش بدیم تا بچه‌هامون بتونن مستقل و باهوش‌تر فکر بکنن. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. با لایک های شما به تعداد افراد بیشتری نشون داده میشه و شاید برای کسی این ویدیو مفید باشه. متشکرم. و اما بریم سراغ راهکارها. چه کار بکنیم که هر کدوم از این یادگیری ها در سطح بیشتر و پیشرفته تری اتفاق بیفته. یادگیری مشاهده‌ای عرض کردم که در بیشتر مواقع نیاز به آموزش مستقیم نداره و بچه‌ها دارن میبینن و یاد میگیرن. پس کاری که باید انجام بدیم، مهمترین کار اینه که فقط مراقب رفتارها و حرفهامون باشیم. پس اگر دوست داریم بچه‌مون مؤدب باشه، باید خودمون مؤدب باشیم. بچه‌های ما، من این جمله رو در اکثر ویدیوهام عرض کردم خدمتتون که بیشتر از این که اون چیزی رو که ما میگیم بهشون انجام بدن، اون چیزی رو که میبینن تکرار میکنن و انجام میدن. پس مهمترین کار اینه که مراقب باشیم. دومین مدل یادگیری افزایشی بود. برای این قسمت تشویق و تایید خیلی مهمه. پس اگه بچه ما یه مهارتی رو داره، حتی کوچولو براش یه قدمی برمی‌داره یا یاد گرفته، حتما تشویق بشه. و یادمونم باشه خیلی مهمه که تشویق‌ها بیشتر کلامی باشه. ما خیلی نیاز به تشویق‌های مثل هدیه و جایزه و اینا نداریم. بیشتر تشویق‌های کلامی. به اصطلاح قدیمی‌ها 2 تا آفرین و 2 تا باریکلا نیاز دارن بچه‌ها بهشون بگیم. بیس این نظریه بحث شرطی سازی هستش که ما میخوایم با اون تشویق‌های کلامی یا گاهی جایزه‌ها بچه‌ها شرطی بشن و عادت کنن به رفتارهای خوب و حالا عادت‌های جدید. مدل بعدی یادگیری آزمون و خطایی بود. براش 2 تا کار باید انجام بدیم تا بهتر اتفاق بیفته. یکی این که به بچه‌ها اجازه آزمون و خطا بدیم، یعنی بچه‌ها ترس از اشتباه نداشته باشن. و دومیش اینه که خیلی سریع کمک نکنیم به بچه‌ها، خیلی سریع راه حل ندیم، اجازه بدیم که خودشون فکر کنن و راه حل پیدا بکنن. پس اگر که داره با تلاش قاشق رو به سمت دهنش میبره، سعی کنیم که کنار وایسیم و اجازه بدیم که تلاش بکنه برای به دست آوردن این مهارت. اگر بچه 4-5 سالمون داره پازل میچینه، سعی کنیم بذاریم خودش تلاش بکنه. اگه داره توی پارک دوست پیدا میکنه، سعی کنیم که کنار بایستیم و اجازه بدیم خودش تلاش بکنه و حالا با آزمون و خطا این مهارت ارتباط برقرار کردن رو یاد بگیره. و مدل آخر یعنی مدل بینشی که عرض کردم خدمتتون سطح پیچیده‌تر و پیشرفته تری از یادگیری هستش. ما تو این قسمت حداقل به 2 تا مهارت نیاز داریم: تفکر و خلاقیت. مادری که داره بچه‌ای رو پرورش میده یا مادر و پدری که بچه‌ای رو پرورش میده که تفکر و یادگیری بینشی توش بیشتر هست، حتما با بچه گفتگو میکنه، اهل صحبت کردن هستش، حتما برای بچه کتاب خونده میشه، حتما خود مادر اهل تفکر هست و به بچه فکر کردن رو یاد داده و حتما مهارت حل مسئله یا خلاقیت برای بچه آموزش داده شده، حالا به طور غیر مستقیم. یعنی اگر مشکلی پیش اومده، چیز کوچیکی اتفاق افتاده، به جای سرزنش کردن به بچه یاد دادیم که خب مشکلی پیش اومده، بیا با هم فکر کنیم ببینیم چی کار باید بکنیم، یا اینکه ما میتونیم از راههای دیگه هم این موضوع رو بهش فکر کنیم یا حل بکنیم. اینا مهارت هایی هستش که وقتی در محیط باشه، محیط غنی‌تر هست و بچه ما از آزمون و خطا شروع کرده و الان رسیده به یادگیری بینشی
بینشی که سطح بالاتر و پیچیده تری از مغز رو درگیر میکنه و عناصر محیطی رو میتونه بچه کنار هم دیگه قرار بده و سطح بالاتری از یادگیری رو داشته باشه. پلیلیستی داره به شما پیشنهاد داده میشه که اونجا ویدیوهای متعددی در زمینه ارتباط با کودک، مشکلاتی که با کودکان وجود داره، مهارت‌های ارتباطی و موضوعهای دیگه هستش. پیشنهاد میکنم که حتما ببینید و استفاده بکنید و تمام ویدیوهای من راهکار داره. امیدوارم که مشاهده کنید و برای شما مفید باشه.